دوست داری در مورد مسائل اجتماعی سیاسی روز کتاب بخونی و اصلا بتونی بفهمی اینایی که تو مناظرات سیاسی با هم حرف میزنن چی دارن به هم دیگه میگن، اما نمیدونی از کجا شروع کنی؟ من میدونم ایراد کار از کجاست. این ویدیو رو تا آخر تماشا کن تا راهنماییت کنم باید چیکار کنی. سلام، من سایه هستم و اینجا چنل با من مطالعه کنه، چنلی که من توش کتاب معرفی و نقد و بررسی میکنم و همچنین راهکارهایی بهتون یاد میدم که چطوری یک کتابخونه حرفه‌ای باشین. اگر به اینجور موضوعات علاقه‌مند هستین، با سابسکرایب کردن چنل و فعال کردن زنگوله میتونین در جریان ویدیوهای پیش روی چنل قرار بگیرین. توی این ویدیو من میخوام بهتون یاد بدم که وقتی که میخوایم در مورد مسائل سیاسی مطالعه کنیم باید از کجا شروع کنیم. قبل از این که بخوام توضیحات گام به گام بهتون بدم، باید یه توضیح خیلی ریزی هم در مورد خودم بهتون بدم. منم دقیقاً به همین درد دوچارم. یعنی آدمیم که رشته دبیرستانم با رشته دانشگاهم کارشناسی با آنچه که در ارشد خوندم 3 چیز مختلفه و کلاً تو کتاب خوندن خیلی از این شاخه به اون شاخه میپرم. اطلاعاتم ناقص و پراکنده است. پایه علمیم توی یه سری مسائل اجتماعی و سیاسی ضعیفه. چطوری دارم خودم از این منجلاب میارم بیرون؟ میدونم که یه سری چالش‌ها پیش روه و میخوام چالش‌هایی که داشتم رو که احتمالاً چالش‌های شما هم هست در موردش صحبت کنم و بگم راهکارهای خوبی که به من توصیه شده چیه که همون توصیه‌ها رو در اختیار شما هم قرار بدم. مشکل اینجاست که ما توی دبیرستان و راهنمایی کلاً چرت و پرت زیاد خوندیم. حالا بماند که ما اصلاً چیزی به اسم تاریخ بی‌طرف نداریم. تاریخ نگاری بی‌طرف نداریم و نخواهیم داشت. ولی مشکلی که وجود داره اینه که همون تاریخی که تو مدرسه میخوندیم معمولاً در کسل کننده ترین و چرت و پرت ترین حالت ممکن بود. داغون ترین معلم‌ها رو معمولاً برامون میذاشتن و به خاطر اینکه تحت تاثیر امتحان نهایی یا کنکور بودیم و خب این درس‌هایی نبود که ارزش داشته باشه توی کنکور به جز برای بچه‌های انسانی. عملاً اصلا خیلی وقتا این درس‌ها زنگشو میدادن به یه معلم دیگه یا میمدیم ما مشقای درس دیگه رو سر این کلاس‌ها مینوشتیم. پس پایه‌های تاریخ و علوم انسانی خیلی از ماها اکثریتمون ضعیفه. یعنی بخوایم به لحاظ جمعیتی حساب بکنیم، اون مخصوصا اونه که تجربی ریاضی یا هنر خوندن، واقعا پایه‌های تاریخیمون حداقل از نظر آموزشی که تو مدرسه دیدیم خیلی خیلی ضعیفه. از طرفی وقتی که وارد دانشگاه میشیم فرقی هم نمیکنه که رشتمون چیه، یعنی شما چه فلسفه بری، چه جامعه شناسی بری، چه میدونم مدیریت بازرگانی بری، فرقی نمیکنه. شما هر رشته‌ای که شروع کنی به تحصیل کردن، کتابی که میذارن به عنوان مثلا درس عمومی در زمینه جامعه شناسی یا حقوق اساسی جلوی روتون، عملاً از وسط کار شروع میشه. معمولاً اون کتابی که بهتون یاد میدن پایه‌ای نیست، یا اگرم پایه‌ای باشه مثلا میگن دورکیم که بود و چه کرد، ماکسیموم بین 2 پاراگراف تا دیگه تهش 1 صفحه. بیشتر از این ما چیزی از این بشر نمیدونیم. وبر همینطور، مارکس همینطور، خیلی های دیگه، نه آلتوسر فلان بهمان، خیلی ها. یعنی کلا فقط در حد 1 پاراگراف تهش 1 صفحه فلانی که بود و چه کرد 4 تا چرت و پرت حفظ کردیم رفتیم سر جلسه امتحان. پس دانسته های سیاسی و اجتماعی که تو مدرسه یاد نگرفتیم تو دانشگاه هم یاد نگرفتیم، مخصوصا که خب اکثرا دنبال این بودیم استاد یه جزوه بده اینا رو حذف کن پاس شیم. پس در واقع ما خیلی روی این موضوعات مطالعه نداشتیم. حالا به دلایلی که الان قابل درکه میخوایم شروع کنیم به سواد سیاسیمون رو بالا بردن، میخوایم شروع کنیم در این زمینه کتاب خوندن. یهو میبینیم که من مثلا میرم همینجوری چشم بسته یه کتاب میخرم از جان لاک یا یه کتاب میخرم از هابز، از همون صفحه اول شروع میکنم به خوندن، میگم خدایا چرا من نمیفهمم داره چی میگه. دقیقا من تو همین مسیر رفتم، خیلی ها رفتم و میتونم درک کنم که چقدر این موضوع میتونه چالش برانگیز باشه. حالا باید چی کار کنیم؟ الان بهتون توضیح میدم. من تا مدت‌ها سعی می‌کردم که خودم پراکنده شروع کنم به خوندن. یعنی مثلا شروع کنم همینجوری از وسط داستان رفتن موضوعی یک کتابی رو انتخاب کردم، مثلا لیبرالیسم چیست؟ بعد توش مثلا میگه فلان کلمه، فلان کسک، فلان اتفاق تاریخی، مثلا نمیدونم اینا چی هست.
دونه دونه میرفتم برای هر کدوم سرچ میکردم، دوباره در حد یه پاراگراف کار را بنداز ویکی‌پدیایی اطلاعات تمامی بردم بالا تا بتونم اون کتاب رو تا ته بخونم. آخرش حس میکردم درکم داره لنگ میزنه، درست متوجه نمیشم. تا اینکه چند وقت پیش توی اینستاگرام توصیه کردم که بچه‌ها هر کتاب سیاسی خوبی که تا خوندین معرفی کنین که بقیه هم از این معرفی کتاب شما استقبال کنن. و یه سری دوستان اونجا منو راهنمایی کردن که در واقع من تمام این مدت اصلا مسیر رو داشتم اشتباه میرفتم و از چه مسیری باید اقدام بکنم. پاسخهای اون دوستان رو به صورت شورت ویدیو حتما در چنلم قرار خواهم داد. مختصر و مفید، اتفاقی که افتاده اینه که ما اول یه فلسفه داشتیم و فلسفه علم بسیار بزرگی بود. بعدن به دلایلی این فلسفه هی تیکه تیکه میشه، شاخه های ازش سوا میشه، ولی ریشه همشون فلسفه همچنان هست ولی جامعه شناسی، مردم شناسی، تاریخ، جغرافیا، مدیریت، فلان بسار، هی این شاخه از توش در اومده. اتفاقی که افتاده چیه؟ ما توی دانشگاه ها و توی مدارس نوک شاخه رو میخونیم، در صورتی که این ریشه اینجاست، مثلا این ریشه رو نمیدونیم که چی هست. این ریشه رو معمولا برامون باز نمیکنن. باید راهکاری که دوستان منو راهنمایی کردن اینجاست. شما باید اول از ریشه بخونی پایه، میای بالا و میبینی همه چیز به هم مرتبطه و تازه اونایی که اون نوک قبلا خونده بودی تازه برات باز میشه که اصلا چی بود. یعنی چی؟ مثلا شما میای در مورد لیبرالیسم، در مورد انقلاب صنعتی، در مورد فئودالیسم میای شروع میکنی به مطالعه کردن. خب وقتی که اینو داری میخونی یک تاریخی داره، یک جغرافیایی داره، مردمش یک کارایی داشتن میکنن، جنبه مردمش رو هم جامعهش رو باید در نظر بگیری، سیستم اقتصادیش، سیستم سیاسیش، همه اینا یه فول پکیج با هم بوده که با هم ارتباط داشتن. شما نمیتونی بیای این اقتصادشو خالی خالی بخونی بدونه که بدون فلسفه‌ای که این اقتصاد داره پشتیبانی میکنه، یا در واقع اقتصادی که این فلسفه رو پشتیبانی میکنه چیه، یا داره میگم مردم در اون دوران چجوری زندگی میکنن و چجوری فکر میکنن و این ناقصه، چون تو اصلا اون سیستم اقتصادی که باعث میشه بفهمی مردم داشتن چجوری زندگی میکردن، طرز فکرشون تو چه جهتی شکل میگرفته رو در جریان نیستی. اینا به همدیگه پیوستن. راهکار چیه؟ شما اول از همه باید شروع کنیم به فلسفه خوندن. خوشبختانه کتاب‌های خوبی برای فلسفه خوندن گام به گام وجود داره که حتما در موردش ویدئوی معرفی کتاب خواهم ساخت. شما اول شروع میکنین به فلسفه خوندن، اینکه اون پیشا مدرن ها، افلاطون و اینجور حرفا، اینا چی میگفتن، حرف حسابشون چی بوده، بعدن چی شده، تو رنسانس چه اتفاقی افتاده و بعد در عصر روشنگری و به بعد این فلسفه چه تغییراتی به خودش پذیرفته. حالا در گام دوم وقتی که این پشتوانه فلسفی رو خوندیم و تونستیم به یه جا برسیم، شروع کنیم به هگل خوندن. من خودم تازه اینجا دارم لگ میزنم، من خودم در این گامم. هر وقت این باگ برطرف شد من حتما در زمینه که چجوری هگل بخونیم هم ویدیو خواهم ساخت. فعلا چون خودم نخوندم نمیتونم خیلی راهکار ارائه بدم، دارم توضیحاتی که دوستان راهنماییم کردن رو براتون توضیح میدم. فلسفه رو که خوندیم به یه جایی رسیدیم، برسیم هگل رو واقعا درست و حسابی و خوب بخونیم، نیچه رو درست و حسابی و خوب بخونیم. وقتی که ما به این کاراکترها میرسیم تازه از الان به بعد میتونه مطالعات سیاسی ما جنبه منطقی به خودش بگیره. وقتی ما داریم در مورد سیاسی صحبت میکنیم امکان نداره که در مورد مارکس نخوایم صحبت کنیم، اصلا نمیشه، مخصوصا اگر مبحث بحث انقلاب باشه، اصلا غیر ممکنه. و شما مارکس رو نمیتونید بفهمید اگر ندونید هگل کی بود و چی میگفته. خب پس اینا در واقع دنبال همند و نمیشه که میشه یه بخشش رو حالا بر حسب علاقه یا بر حسب نیازتون بیشتر بخونید، ولی نمیتونید این تیکه رو فاکتور بگیرید حالا زیر میزی ردش کنید، بعدن یه جای کار این نخوندن مچتون رو میگیره لگ میزنید. پس این کار رو انجام ندید. بعد که میایم به فلسفه سیاسی معاصر این بخش رو بخونید، تازه به اینجاها که میرسین تازه متوجه میشین یه چپی وجود داره یه راستی وجود داره، چه فرقی داره با هم. و نصف بحثای فرسایشی که در حال حاضر توی سوشال مدیا
یا تو درگیری‌های سیاسی دارین میشنوین، براتون واضح میشه، براتون واضح میشه که طرف مقابلتون داره چرت و پرت میگه یا داره حرف حساب میزنه. اصلا سرش میشه چیزی یا سرش نمیشه. وقتی که ما این بحث فلسفه رو و فلسفه سیاسی رو کامل بخونیم که در این زمینه کتاب حتما معرفی میکنم، بعداً میتونیم شروع کنیم به حالا دیدگاه‌های مختلف رو بررسی کردن و کتاب‌های خوبی که در رابطه با تاریخ معاصر وجود داره در مورد مکاتب سیاسی که الان موضوعیت دارن چه چیزایی وجود داره و میتونیم تازه شروع کنیم در مورد اونها کتاب خوندن. این یه طرف داستان. طرف دیگه داستان اینه که خب شما میایین میگین که من الان دغدغه‌ام ایرانه، من الان دغدغه‌ام افغانستانه، من الان دغدغه‌ام خاورمیانه است. اینایی که تو داری به من پیشنهاد میدی بخونم همه مال غرب و اروپا و آمریکا و اون براست، چه ربطی به من داره؟ ببینین همه اینا به همدیگه مرتبط هستن، ولی اینجا یه نکته مهمی وجود داره. شما اگر میخواین در مورد یه جورایی اون مکاتب رو، اون اطلاعات رو، اون فلسفه رو با توجه به شرایط الان بخواین تطبیقی بخونین، منطقیه که باید تاریخ رو هم در مورد مملکتی که مد نظرتونه خوب در جریانش قرار گرفته باشین. وقتی که داریم حالا میخوایم بیایم تاریخ خودمون رو بخونیم، میبینیم که خب این جنبش اینوری بود، اون جنبش اونوری بود، اینا با اینا ستیز داشتن، فلانی اومد این گروه رو سرکوب کرد، اینا شورش کردن، اینا انقلاب کردن. و وقتی که اون فلسفه رو خونده باشین، اینجا وقتی تاریخ داره میخونین براتون منطقی میشه که پس اصلا اونا طیف فکرشون این بوده، اونا خواستشون این بوده. برای همینه که میگم شما یه تیکه رو موضعی نمیتونین جداگونه بگیرین بخونین. همه این مطالب به هم دیگه مرتبط هستن. حالا اینکه چجوری این کتابا رو انتخاب کنیم برای خوندن و با چه ترتیبی بخونیم، حتما من یه ویدئوی جداگونه براش ضبط میکنم. اگر در این زمینه شما کتاب خوبی سراغ دارین که برای یادگیری گام به گام و برای یاد گرفتن کلیت‌ها اینکه راحت‌تر بتونیم این مباحث رو بخونیم پیشنهادی دارین، حتما در قسمت کامنت‌ها برام بنویسین، چون هم خودم استفاده می‌کنم، هم کسی که کامنت‌های شما رو می‌بینه میتونه از راهنمایی‌های شما استفاده کنه. ممنون که این ویدیو رو تا اینجا با من همراه بودید. امیدوارم که ویدیوی خوب و آموزنده‌ای برای شما بوده باشه. اگر تجربه‌ای داشتین خوشحال میشم که من رو هم راهنمایی کنین، چون خودم هم در این مسیر با مشکل روبرو هستم. با لایک، کامنت و سابسکرایب کردن چنل از من حمایت میکنید و وقتی از من حمایت میکنید کمک میکنید که ویدیوهای بعدی رو با کیفیت بهتری بسازم. همچنین اگر در زمینه خوندن اینجور کتاب‌ها سوال و مشکل دارین، لطفاً همون سوال و مشکل رو هم در کامنت ها برای من بنویسین تا براش ویدیوی تخصصی و جداگونه درست کنم. ممنون که با من همراه بودید. روز خوبی داشته باشید.